بچه من یه تیکه پشتشو خاطر اینکه به دستگاه فشار نیاد با اره به صورت اینجوری بریدم که بیفتیم جلو. برو بریم. خب بچه ما بعد از اینکه برش رو زدیم داریم از یه طرف از سمت چپش شروع میکنیم کم کم همینجوری میتراشیم و حالت بدن رو در میاریم و این هرس چنگایی هی دوباره دست به سر و صورتش میکشم، یه خورده میبرم عقب‌تر، فرو رفتگی یا برآمدگی ها رو تنظیم‌تر میکنم تا کم کم برسیم به آخر کارو و بعد بیفتیم روی تر و تمیز کردن.